خب از دوستان عزیز از ما میخوان که ما یک تحلیل روی طلا و دلار داشته باشیم. بچه‌ها یک موضوعی رو بهتون بگم، اصلا شرایط مملکت الان به نحوی نیستش که ما بیایم بگیم از اینجا مقاومتی است که مارکت ازش میریزد. ببین ما یک سری الان اعتراضات داخل خود کشور داریم که موضوع خیلی مهمیه، الکی نمیشه در نظرش نگرفت. یک سری فشارهای آمریکا داریم که جدیداً هر روز داره اتفاق میفته. یک سری همچنان سایه جنگ اسرائیل و آمریکا رو با ایران داریم. تراستی هایی داریم که پول نفت ما رو بر نگردوندن. مسئله تراستی های ونزوئلا رو داریم که به هر حال یه جوری کمک میکردن، جزو شبکه دور زدن تحریم های ایران بودن و الان کلی به ایران بدهکارن و ونزوئلا افتاده دست آمریکا. یعنی میخوام بهتون بگم انقدر فاکتورهایی داریم که هر کدوم از این فاکتورها برای اقتصادی یک کشور خانمانسوزه، نابودش میکنه. خب و بعد بر اساس هیچ کدوم از یعنی هر کدوم از اینا اگر یه ذره اینور یه ذره اونورتر بشه قیمتا کلی جابجا میشه. الان روغن 4 برابر شد قیمتش، 3 برابر شد قیمتش. شما ببینید که چه فاجعه‌ای داره در اقتصاد اتفاق میفته و اینکه من الان بیام از روی این به شما در این بره حساس بگم چه اتفاقی میفته، این میشه یک تحلیل غلط. اما در نظر داشته باشید بچه‌ها که اگر این مقاومت دلار بشکنه و در هنگام اینکه شکست یا سقف جدید زد ما خبر درمانی نداشته باشیم، خوب گوش کنید، خبر درمانی نداشته باشیم، ارز پاشی در کنارش نداشته باشیم، متوجه میشیم که کنترل ارز کلا از دست دولت داره خارج میشه. سقف جدید زده، پول بک میزنه رو نواحی مثل همینجا 139 یا پایین تر نزدیک 137، دوباره میره برای کجا؟ با اجازهتون 150، اینی که اینجا گذاشتم براتون. خب اما اگر دولت به هر حال داره چه میدونم با سیاستش، با تکنرخی کردن ارز، با تا الان که دیدیم دوباره کالابرگ اومد، کلی چیز که کلی به تورم داره اضافه میکنه در بلند مدت، ولی اگر با سیاست خودش به صورت موقت یک مسکنی بخواد بپاشه در بازار، این حتی اگر هم بره سقف جدید رو ببینه و با خبر درمانی و ارز باشی بلافاصله برگرده پایین، به نحوه برگشتش باید توجه کنید و اون بالا خیلی نباید معطل کنه. اون موقع میتونیم در نظر بگیریم که مارکت شاید تا 132 مجدد بیاد، باید پیوت بکنه حتما و در مرحله بعدی هم تا نواحی 124. خب دیگه ناحیه‌های پایینتری که خیلی از تحلیلگران میگن نمیدونم همتی هر دفعه 30% اومده ریزش ارز اتفاق افتاده و غیر و ذالک، بچا باید حتما پشتوانش یک خبری باشه، یک اتفاقی باشه. خب اون اتفاقه برای اقتصاد و سرمایه گذارا یک اتفاق خوبی باشه. مثلا بگن آقا ایران 4 تا چیز رو قبول کرد، اومد مثلا با آمریکا مثلا چه میدونم نشست سر میز مذاکره. خب اصلا این هم محال ممکنه همچین چیزی با توجه به چیزی که ما دیدیم، ولی اگر این اتفاق بیفته آره اون موقع میتونی در نظر بگیری نواحی پایینتر که خیلی خوشبینانه است. یا مثلا طلا، من این ناحیه رو واسهتون مشخص کرده بودم، گفتم اگر مارکت حتی بخواد سالم هم بریزه بهتره یه پول بک بزنه، ولی این پول بک فوق العاده قوی داره اتفاق میفته و احتمال اینکه بخواد بره سقف جدید بزنه هست. البته یکی از فاکتورهای این اونس جهانی هم هست که تحلیلشو باز براتون میذارم. اما اگر این شکست، متعجب نشید که مارکت اگر اینجا موند آروم آروم برگشت پایین، دیگه حمایت شما میشه 14,500 بچه‌ها. دیگه 14,500 وقت خرید میشه، یک پله خرید میشه. اما اگر این اتفاق نیفتاد، همین الان که دارم باهاتون صحبت میکنم قیمت طلا داره میره بالا، اگر این اتفاق نیفتاد مارکت اینجا موند، حباب منفی دادن بهش، هر کاری که کردن تونستن اینجا زور بزنن نگهش دارن و مارکت به سمت پایین اومد، 13,800 یکی از پله‌های خرید شما و 12,800 پله بعدی خرید شما هستش. و بچه‌ها گوش کنید لطفاً، هر اتفاقی بیفته واسه این مملکت، چون چاپ پول داشتیم به شدت تورم داریم و به شدت ممکنه که این قیمت ها بسیار بسیار بالاترش رو هم ببینیم. من بهتون گفتم تابستون سال آینده داره رو قیمت 22 معامله میشه طلا. خب اینجاها، حالا ما نمیگیم اینجا، اصلا میگیم اینجا. خب حرفم میدونید چیه؟ هر ریزشی باید برای شما فرصت خرید باشه واسه هج کردن در مقابل تورم. و همین الانش اینو بهتون بگم که ریزش خیلی دیگه احتمالش ضعیفه و اگرم ریزش های شدید اتفاق بیفته در حد یک شادو. اگر هم اتفاق عجیب غریبی بیفته و مارکت بخواد ریزش خیلی عجیب غریبی بکنه، مثل این که مثلا میگفتن آقای همتی نوسانگیره و اونم 30% ممکنه بریزه و غیره، اینو در نظر داشته باشید که در حد یک شادوه.
در حد یک شادو خواهد بود، چون نمیتونه الان اقتصاد ایران نمیتونه مثلا رو دلار 100 تومن بمونه. چه اتفاق قشنگی افتاده که بخواد رو 100 تومن بمونه. اینا مد نظرتون باشه و نواحی پایین رو در نظر داشته باشید. اخبار رو به دقت دنبال کنید. ناحیه حساسی.